کمیته ولایت‌های فوق‌العاده تاجیکستان با تکیه به پیشبینی هواشناسان به توجه ساکنان و مهمانان کشور می‌رساند که روزهای 13 14 دکامبر سال 2023 در اکثر ناحیه‌ها نواحی کوهی و نزد کوهی و عقبه‌ها تمام پیشبینی شده است. در قلمرو ولایت سوخت شمال با صورت 23 متر در یک ثانیه خواهد وزید. 13 دکامبر سال 2023 در ناحیه‌های کوهی و نزد کوهی ولایت سوخت و شورای دوشنبه چنوق خطر لغزش ترمه تهدید می‌کند. روزهای 13 14 دکامبر سال 2023 در راه‌های ماشینگردی که از طریق نواحی تابع جمهوری و ولایت سوخت می‌گذرند بارش برف و یخبندی پیشگویی شده است. در این ارتباط کمیته ولایت‌های فوق‌العاده به خاطر پیشگیری از هر گونه حادثه‌های ناخوش توصیه می‌دهد آدمان سالخورده، کودکان، نورسان باید در چنین نواح خود را احتیاط کنند. سیر و گشت برایشان ممکن نیست. کسانی که بیماری‌های دل و رگ، فشار، استما، برانخیت دارند حتما باید ذخیره‌های داروهای لازمی را برای احتیاط با خود داشته باشند. در حالت بد شدن وضع سلامتی حتما باید به دکتر مراجعت کنند. تلاش کنید زیاد کارهای جسمانی انجام دهید. هر کار علاوه جسمانی نفسکشی شما را دشوار می‌کند و این به سلامتی شما تاثیر منفی می‌رساند. اگر حادثه فوق‌العاده سر زد می‌توانید با تلفن نجات 112 و یا قسم نوبتداری کمیته ولایت‌های فوق‌العاده 93 880 28 19 223 13 11 زنگ زنید.